طالبان دو کار خوب کردن که غیر قابل انکار است. دو کار خوب. اول هم در سال 96 و هم در سال 2001 افغانستان از تجزیه حتمی نجات بود. بی خصوصا در سال 96 افغانستان مطلق به سوی اضمحلال می رفت. ستمیان و افغانستانیان به آرزوی خود تقریبا رسیده بودند و این آرزوی مسکو هم بود و به می خاطر بود که قرارداد مخفی را با احمد شاه مسعود امضا کرده بودند. یکی و کار خوبی بود که طالبان کردند در سال 2021 تمام اقوام افغانستان از بردگی شیوعی قوم خود نجات دادند، هم تاجکان هم هزارها را هم ازبکان. اگر نه ازبکان تا آخر عمر برده دوستان و فیودال های ازبک می بودند، هزاران مردم برده محقق و خلیلی و فیودال های هزاره می شدند و همچنان تاجکان ما همان روز دست نگر خانی و قطان رو می بودند. باید یکان افغانستان مشکول و ممنون طالبان در این سال باشد. بدال نهی و اصطلاحی که چرا افغانستانی و یعنی چی؟ ستمیان ملی که از دست برآوردگان شوروی بودند و همچنان عمال ایران که در افغانستان زیاد هستند اصطلاح افغان ستانی را روی صحنه آوردند. در این خصوص یک جاسوسی ایرانی به نام چنگیز پهلوان مدت زیادی را با احمد شاه مسعود سفری کرد و بر از اونا درس های جاسوسی میداد. اینا قسمی بر از اینا جلوه داد که بجز پشتون ها دیگرا افغان نیست و شما خود افغان ستانی بگویید، یعنی اجالتا وقتا در یک کشور به نام افغانستان زندگی میکنین لیکن افغان نیست. لذا افغان ستانی یعنی محل سکونت ما در افغانستان روی همی خاطر است که اینا حاله بگن که ما باید دولت خراسان را تشکیل کنیم، اما هنوز هم اینا نمیدانند که خراسان و کل افغانستان هرگز در بر نمیگیرد. یک گوشه شمال شرق افغانستان، یک قسمت ماورالنهر که شامل تاجکستان روسی، ازبکستان روسی، ترکمنستان و غرب ایران که مساحه مشهد است میشد. آیا این مردم افغانستانی های فاسد و متعلق به اجنبی قادر هستند که مشهد به خراسان ایدئالی خود وصل کنند؟ ما تصور نمی کنم. هدف ایران از خلق خراسان ایست که تحت حوزه تمدنی تهران قرار بگیرند. این مفهوم ایرانی ها خلق کردن در منطقه که خصوصا ساحه تاجکستان و افغانستان همشان تحت رهبری تمدنی تهران باید قرار داشته باشند و آقای از اینا ایران و بالاخص مرکزش در تهران است. این مردم هم باید رهبری کنند. از این خاطر است که جواسیس ایران در افغانستان سخت مجادله می کردن که حتی در جمهوریت گذاشته یک تعدادش بر رتبه های وزارت و سفارت رسیده بودند. اینا گفتن که افغانستان مثل اسرائیل است. این از زبان خود یک سفیر شوریده آل اسم نمی برن برای اینکه مسئله بسیار شخصی می شه. افغانستان مانند اسرائیل است، باید بین ایران و پاکستان تقسیم شود. هدفش بیشتر حکومت اینا با قوم پشتون بود که پشتون برای به طرف پاکستان و سرحدات ایران و پاکستان در این منطقه قندهار باشد. شرق کلن به پاکستان تعلق بگیرد، شمال و غرب کلن به ایران تعلق بگیرد. کشوری به نام افغانستان